इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा به نظر میرسه از اذیت کردن من خیلی لذت میبری. میخواستی چی رو ببینی؟ این که من دنبالت میگردم یا نه؟ فکر میکنی من بدون تو حتی یه خواب راحتم میتونم داشته باشم؟ نه، من فقط باشه، بریم کافه یه چیزی بخوریم. نه همزه. من باید زود برم خونه. هنا، مشکل چیه؟ تو خوبی؟ من بعد یه هفته دانشگاه اومدم. خیلی دنبالت گشتم، اما خودتو اینجا قایم کردی. نمیدونی من چقدر دلتنگت بودم. باشه بگو، تو دلتنگم شدی؟ چقدر؟ همزه، من باید برم خونه. خداحافظ. तूने कहा जो मैंने किया वो अब क्या गिला है तुझे हम तो हुए जोगी तस्वीर तेरी कर हासिल हुआ क्या हमें टूटी तस्वीरें कैसे जोड़ूं मैं झूठे दावे कैसे तोड़ूं سلام همزه. امیدوارم که مزاحمت نشده باشم. خاله خیلی ناراحت بود همزه. اما من باهاش حرف زدم که بهت فشار نیاره. آخه هیچ عجله‌ای در کار نیست. ما هنوز هم باید با هم وقت بگذرونیم تا همدیگر رو درست بشناسیم. مگه نه؟ همچین برنامه‌ای ندارم. نه فرصت وقت گذروندن رو دارم و نه فرصت شناختن رو. واسه همین به امید دروغین مامانم دلخوش نکن. اما همزه، بهت گفتم که برام مهم نیست. ناراحتی و نگرانی مامانم رویاها و آرزوهایی برآورده نشدهش برام مهم نیست. معذرت میخوام. برای این اشکات دلداری دروغکی نمیتونم بدم. همزه، من باید برم خونه. خداحافظ. بیا داخل.
بله، بفرمایید بشینید. ممنون. خب برای شما یه خبر خوب دارم. واقعا؟ چه خبر خوبی آقا؟ قراره برای دوره آموزشی 1 ماه به مالزی برین و به محض اینکه برگشتین شما به عنوان سرپرست کل مدارس مقرر میشین. به این معنی که 7 مدرسه زیر دستتونه، اونم با یه حقوق خیلی خوب. اینم نامشه. تو خیلی دیوونه. یه فرصت خوبو داری از دست میدی. اصلا هم از دست نمیدم. این مدیر منو به دام میندازه. منظور این که مگه من چه شاهکاری کردم که منو انتخاب کرده؟ ها؟ والا تو خیلی از ته دل. آره، موضوع همین دله. دلش برای من رفته، واسه همین اینقدر مهربون شده. وگرنه خیلی از معلمای با استعدادتری هستن که بیشتر از من لیاقت این پیشنهادو دارن. خب باهاش ازدواج کن. گزینه خوبیه، جذابم هست. دیگه چی میخوای؟ من با این تیپ بشیری ازدواج نمی‌کنم. تیپ بشیری؟ بشیر دیگه کیه؟ تو نمیفهمی. حالا بریم. آهای اهل محل، بیاین بیرون. کجا هستین؟ آهای کسی خونه نیست؟ چرا اینقدر ساکته؟ آهای وای دختر، نکنه تو دیوونه شدی؟ همین که اومدی سر و صدا رو انداختی، عقلتو از دست دادی؟ مامان، عقل شما میره وقتی در مورد شاهکار من بفهمید. چی؟ باز چی کار کردی؟ لگد زدم و اومدم. 100 بار گفتم از دست و پا درست استفاده کن. نه، با کسی دعوا نکردم، بلکه لگد به پیشنهاد مدرسه زدم و اومدم. اونم پیشنهاد مالزی رفتن و سرپرست شدن مدارس. دختر جون، این که پیشنهاد خیلی خوبی بوده. یعنی چی؟ احساسات شما که زیر صفره. مگه میتونم تنها بذارمتون؟ نه، باید قبول میکردی. بابا این شروع به حرف زدن کرده، ماشاءالله. تو این حرف رو ول کن دخترم. حتما برو این پیشنهاد قبول کن. مطمئنی؟ بهش فکر کن. بعدش خواستگارم میاد، پسر مدیرمونه. قراره ازدواج با عشق باشه. ازدواج با عشق؟ از طرف من هیچی نیست. عشق یه طرف هست، من هیچ کاری نکردم. این وسط چطوری خواستگار شد؟ این وسط نبود، با پیشنهاد کارم یه جا بود. باشه بگذاریم، به حرفم گوش وای کن. بابا، شما ساده این. شما از زندگی چی میفهمید؟ ها؟ زندگی شما که اینجوری گذشت، از خونه سر کار و از سر کار به خونه. اما من رومیسا و ویس صدیقی خوب و بد روزگار رو دیدم. با دیدن طرف میفهمم که توی دلش چه خبره. مثلا این، پس وقتی عقد کرده توی دلش داره قند آب میشه، مگه نه؟ اما در ظاهر هیچی به روش نمیاره، انگار نه انگار. وای خجالت کشید. دخترم چرا لجبازی میکنی؟ حرف منو قبول هیچ کن. راهی نداره. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. رومی، فقط اون تو رو دوست داره یا توی دل تو هم؟ وای خدا، هنوزم به اون فکر میکنی؟ همچین چیزی نیست. در ضمن
این مسئله عشق و عاشقی خیلی بیهوده است. فرصتشو ندارم. 3-4 سال در حسرت بمون. قول و قرار بذار. بعد یه تراژدی اتفاق میفته. یکی مامان باباش قبول نمیکنه، یکی بینشون شخص سوم میاد و اگه شخص سومم نیاد یکیشون منصرف میشه. کی حوصله مزخرفاتو داره؟ راست میگی. فقط عشق کافی نیست. خوششانس بودنم خیلی مهمه. دقیقاً. ازدواج با عشقم که به راحتی سر نمیگیره. خانواده ها نباید با هم مشکل داشته باشن. یه طرف پسرمش نباشه، اگه باشه عمه باید مرده باشه. یا مشکل طبقه پولدار و فقیر نباید داشته باشن. بهترین راه اینه که راحت بشینی و خودتو توی دردسر نندازی. و فقط موند این موضوع. پسر مدیرمون. اون به بابا بستگی داره. اگه پسره میخواد ازدواج کنه، خب بیاد خواستگاری. سامان، من فکر میکنم داری زیاده روی میکنی. این موضوع رو اگه با آرامش حل نکنی بعدا ممکنه سخت‌ترم بشه. این چرت و پرتا چی بود که به آلیا گفتی؟ من چیزی رو گفتم که واقعیت بود. تو یه چیز ساده رو چرا نمیتونی بفهمی؟ هیچ دختری به جز اون نمیتونه انتخاب خوبی برات باشه. رزاق! رزاق! بله آقا. برای خانم قهوه درست کن. بعداً میبینمت. بیا بیرون، باهات حرف دارم. حمزه، الان کلاس داری. تلفنت کجاست؟ خونه مونده. دیشب بهت زنگ زدم. میدونم. چرا جواب ندادی؟ خواب بودم. پس چطور دفعه بعد که زنگ زدم گوشیت خاموش بود؟ حتما شارژش تموم شده. حمزه الان وقت کلاس بره به جهنم. تو چی میخوای بگو؟ تو چی فکر کردی که من احمقمونه میفهمم داری بهم بی‌محلی میکنی؟
واضح‌تر حرفتو بزن که چی میخوای. یا داری عشقمو امتحان میکنی یا اینکه صبرمو. صبر. حمزه انگار دردمو نمیدونی. پیامات، زنگات، عشقت همیشه برای روزای خوبه. من توی مشکلاتم حتی اگه بخوام بازم نمیتونم ازت کمک بگیرم، چون از این رفتارات خیلی میترسم. میترسم که یه قشقرق راه نندازی. من توی این شرایط سختم به جز صبر کردن دیگه هیچ راهی ندارم. ببخشید یه نفر میخواد شما رو ببینه. اون کیه؟ من نمیتونم. اون کیه؟ گفتم نمیدونم حمزه. سلام علیکم. علیک سلام. شما اینجا؟ در واقع گوشتون خاموش بود. اومدم ببینم که حالتون چطوره. الان حالتون چطوره؟ من کاملا خوبم. همه چی خوبه؟ بله بله. من کلاس داشتم و از وسط کلاس اومدم واسه همین. باشه، اشکالی نداره. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. لطفاً بفرمایید. خدا نگهدار. امیدوارم که از اومدنم به اینجا ناراحت نشده باشید. خدا رو شکر. من خیلی نگران شدم. جوری که حمزه تو رو از کلاس برد بیرون اصلا نتونستم واکنشی نشون بدم. فکر کردم اون همه چی رو فهمیده. به زودی میفهمه. چون برای سوالاش من هیچ جوابی ندارم که بهش بدم. از من میشنوی؟ همه چی رو بهش بگو. عظیم اومده بود. چی؟ دانشگاه؟ کی؟ چرا اومده بود؟ من هیچی رو نمیفهمم. حس میکنم انگار توی باطلاق فرو رفتم. نمیدونم برای نجات خودم دست و پا بزنم یا خودم رو به باطلاق بسپرم تا بیشتر فرو برم و نمیتونم تصمیم بگیرم. حتی نمیتونم انتخاب کنم. چون پای اطاعت از پدر و مادر. ببین عشق حمزه و آبروی شوهرم در میونه. نمیدونم باید چی کار کنم. اما این مشکل رو باید یه جوری بالاخره حلش، یه راه حلی باید پیدا کنی هنا. همین جوری که نمیتونی همه چی رو پیش ببری. خب ببین تو نمیفهمی کارن. اون آدمی که برای مسئله کوچیک میخواد کشت و کشتار را بندازه، فکر میکنی برای مسئله ساکت و آروم میمونه؟ منم از همین میترسم. نمیدونم چه واکنشی نشون میده، چه رفتاری میکنه. واسه همین بهت میگم. بله؟ ملاقات حنا صدیقی کی اومده بود؟ چرا باید به شما بگم؟ دارین چی کار میکنین؟ آقا
حنا کجاست؟ حنا کجاست؟ حنا کجاست؟ حنا ببین دارم بهت میگم که به حمزه همه ی واقعیت رو بگی. اگه حمزه این مریضیه باباته؟ حمزه برو کنار. چرا؟ آروم باش حمزه. چرا این کارو کردی؟ من برات مسخره بازی بودم؟ حمزه همینجا هیچی تمومش وسط کن. دخالت نمی‌کنه. این موضوع بین من و اینه. کاش من میدونستم که پشت این چهره مظلوم یه شیطان فریب کاره که بد جور فریب میده. الان پشیمونی به درد نمیخوره. این سکوت و حرف نزدن دیگه به درد نمیخوره. تو فریب کاری. یه فریب کار عوضی. خوب نقش بازی کردی حنا. خوب نقش بازی کردی. حمزه تو میخوای به من کمک کنی؟ خودت چی فکر میکنی؟ پس به هم زمان بده لطفا. 4 سال هر روز میبینمت، از دیدنت خسته شدم. تو میخوای به من خودت کمک چی کنی؟ فکر میکنی؟ پس به هم زمان بده لطفا. تو میخوای به من کمک خودت چی کنی؟ فکر میکنی؟ 4 سال هر روز میبینمت، از دیدنت خسته شدم.
خوب نقش بازی کردی هنا. خوب نقش بازی کردی. بابا حمزه چطوره؟ الان کجاست؟ تو اتاق عمله. انشالله که چیزیش نمیشه. تو فقط دعا کن. چطور بود؟ حالش خوب بود؟ دکترها دارن عملش میکنن. خوب میشه. نگران نباش دخترم. آقای دکتر، پسرم چطوره؟ ببینید فعلا شرایطش خوب نیست. دست و پاش خیلی آسیب ندیدن، اما سرش بد جور آسیب دیده و به خاطر همین بیهوشه. چند دقیقه دیگه به آیسیو منتقلش میکنیم. اون وقت میتونیم ببینینش. ممنونم. فعلا خوب میشه. خوب میشه. نخیر، حالش میشه خوب نیست. دخترم. بابا، نگران حالش نباش. خوب نیست. خوب میشه. نه اون خوب اما خوب میشه. دکتر گفت سرش آسیب دیده. نه اون خوب میشه. خوب میشه. اتفاقی افتاده دخترم. امروز از دانشگاه زود برگشتی. کلاس نداشتم. از وقتی عقد کردی خیلی ساکت و آرومی. دخترم اگه چیزی اذیتت میکنه میتونی به من بگی. هیچی نیست. من فکر میکردم بابا اینقدر عجله نمیکنه. دخترم الان فقط عقد کردین، عروسی نکردین. تا پایان امتحانات فرصت داری دیگه. عظیم چیزی گفته؟ منظورم اینه اون با دانشگاه رفتنت که مشکلی نداره. هیچی نگفته. اما من دخترم خوبم. امسال 4 بخش رو توی بازار ارائه میدیم. اولی رنگیه. این قراره سنتی باشه و فرهنگ ما رو به نمایش بذاره. و رنگای مختلفی هم داره. طرحاشو براتون ایمیل کردم. و دومین بخشمونم مشکلی نیست، ادامه بده. مامان. و دومین بخشمون مخصوص زنای شاغله. طرحای اینم معذرت میخوام، باید جواب بدم. زویا، من الان توی جلسه‌ام. مامان حمزه تصادف کرده. سمن چی شده؟ همه چی خوبه؟ ببخشید. سمن پاشو دیگه پسرم. پاشو دیگه. خیلی خوابیدی. ببین من جز تو دیگه دوستی ندارم. بابات الان چیکار کنه؟ پاشو.
ما چه برنامه هایی با هم ریختیم؟ اونا چی میشن؟ اون سفر دور دنیا که قرار بود بریم چی؟ اونا چی میشه؟ اگه تو بیدار نشی آخه منتظری کی هستی پسر؟ باشه عزیز دلم. خدایا خوب نقش بازی کردی هنا. خوب نقش بازی کردی. رومی گوشی و بذار. رومی الو. سلام، خوبین؟ نه الان حرف عاشقونه نزن. من رومی هستم. هنا کجاست؟ من توی اتاق نیستم. اون میگه که اون توی اتاق نیست. آره باشه، خداحافظ. رومی تو دیوونه ای؟ چرا بهش گفتی که من اینجا نیستم؟ من دیوونم؟ تو دیوونه ای که حرف نمیزنی. باشه من دیوونه شدم. خب باید چی میگفتم؟ ای بابا، الان من بگم که با شوهر چه حرفی باید بزنی؟ شوهر توی من بگم؟ باشه، برای دفعه بعدیت میگم. باید حرفای عاشقانه و قشنگ بزنی در مورد برنامه‌های آینده. گاهی وقتا در مورد کارهای روزانه‌ام میتونی بپرسی که شما غذا خوردی، نخوردی، روز چطور گذشت؟ چطوره؟ مثل خیاری. سلام دختر، حالت چطوره؟ ممنونم، خوب. فکر می‌کردم نمیای. نه، منظورم اینه که با نمایشی که حمزه دیروز را انداخت
گفتم شاید نتونی باهاش روبرو بشی. اونو نمیتونم ساکت کنم کاره. اگه باهاش روبرو نشم اون وقتا خونمون میاد. بعدش شهر به پا میشه. نه خیر، انشالله همچین چیزی نیست. راستی بگو ببینم اون تلاش نکرد بهت زنگ بزنه، پیام بده یا خبری بگیره؟ نه تماسی نداشته. میدونی کارن، منم از همین وحشت دارم. از سکوت اون میترسم. تو چرا نگرانی؟ دیگه لازم نیست بترسی یا وحشت زده باشی. تو کاری کردی که اون حتی نتونه جنگ و دعوا را بندازه. شارق چرا اینجوری باهاش حرف میزنی؟ इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ